اول رمضان در آینه تاریخ. رمضان ماه رشادت و پیروزی ها. رمضان ماه سرافرازی و جانبازی ها. رمضان ماه تاریخ ساز این امت سربلند و فرزانه. در رمضان امسال تلاش خواهیم کرد برگه های رمضانی تاریخ را با هم ورق بزنیم. اولین روز رمضان. نزول صحیفه های ابراهیم علیه السلام. در اولین شب ماه مبارک رمضان، صحیفه ها یا جزوه های آسمانی که الله متعال برای ملت ابراهیم علیه السلام مقرر کرده بود بر آن حضرت نازل شد. اولین رمضانی که مسلمانان روزه گرفتند. اولین رمضانی که مسلمانان روزه گرفتند روز یکشنبه اول رمضان سال دوم هجری مصادف با 26 فروریه 624 میلادی بود و همچنین آوردند حکم فرضیت روزه رمضان در روز شنبه اول شعبان سال دوم هجری بر مسلمانان مقرر شد. پیشتازان فتح اسلامی وارد مصر شدند. در اولین روز رمضان سال 20 هجری قمری مصادف با 13 اوت 641 میلادی در زمان خلافت سیدنا عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه، طلایع و پیشتازان لشکر خیر و برکت و سازندگی اسلامی به رهبری سردار شجاع عمرو بن عاص رضی الله تعالی عنه وارد مصر شدند و از آن پس مصر به آغوش اسلام گروید. محاصره دژ بابلیون. در اولین روز رمضان سال 20 هجری قمری مصادف با 13 هوت سال 641 میلادی سردار قهرمان اسلام عمرو بن عاص رضی الله تعالی عنه پس از شکست لشکر روم دژ بابلیون را به محاصره درآورد. آغاز فتح اسپانیا. در اولین روز رمضان سال 91 هجری مصادف با 710 میلادی اولین پیشتازان لشکر شکست ناپذیر اسلام به رهبری طریف ابن مالک بربری به سواحل جنوبی اندلس یا اسپانیای امروزی رسیدند و مرزهای جنوبی این کشور را گشودند. سردار نامی اسلام موسی بن نصیر فرمانده‌اش طریف ابن مالک را مأموریت داده بود تا راه را برای فتح اروپا هموار سازد. ولادت مفکر اسلامی شکیب ارسلان.
در اول رمضان سال 1286 هجری قمری موافق با 25 دسامبر 1869 میلادی نویسنده و ادیب نامدار شکیب ارسلان چشم به جهان گشود. ایشان در راستای وحدت و همبستگی جهان اسلام تلاش‌های بی‌دریغی به خرج دادند. تجاوز ناجوانمردانه نیروهای ددمنشانه صهیونیستی به فلسطین اشغالی. در اول رمضان سال 1425 هجری قمری مصادف با 15 اکتبر 2004 میلادی ارتش خوناشام اسرائیلی با شعار روزهای حسرت به سر رسید به شمال غزه حمله برد که در نتیجه آن 110 مسلمان من جمله 30 کودک خردسال به شهادت رسیدند و بیش از 400 نفر که بیشترین آنها را کودکان تشکیل می‌دادند به شدت مجروح گشتند.